من تو این ویدیو میخوام بگم چه کارهایی باعث میشه که بچه‌های ما سلامت روانشون تضمین بشه. یعنی در کودکی اعتماد به نفس و عزت نفس در اونها شکل بگیره، در نوجوانی مسئولیت پذیرتر باشن و در بزرگسالی شهروندی باشن که احساس خوشبختی و رضایت دارن و خوشبین هستن. ویدیو رو با من همراه باشید. سلام، من نایده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. تمام سعیم اینه که مطالب علمی روانشناسی رو بسیار ساده و کاربردی برای شما خانواده ها بگم. ما میخوایم تو این ویدیو در مورد موضوع مهمی صحبت بکنیم. موضوعی به اسم رابطه قوی عاطفی بین والدین و فرزندان که معروف هست به کلمه دلبستگی ایمن. بله، بسیاری از تحقیقات و مطالعات روانشناسی نشون میدن که اگر ما بتونیم خصوصیاتی داشته باشیم که ناشی از اون خصوصیات یک سبک فرزند پروری رو انتخاب بکنیم که در اون بتونیم به فرزندمون احساس امنیت و اعتماد بدیم و حس دوست داشته شدن رو انتقال بدیم، میتونیم در این سبک تربیت فرزند سالمتری رو تربیت بکنیم. من میخوام با هم بررسی بکنیم ببینیم این رابطه قوی که دلبستگی رو ایجاد میکنه یعنی چه خصوصیاتی باید داشته باشیم. 3 تا از خصوصیات بسیار مهمی که در مطالعات به اونها پرداخته شده رو در این ویدیو میخوام بگم. اولین و مهمترینش پاسخدهی به نیازها هستش. یعنی من و شما والد، اون کسی که قرار مراقب اصلی فرزند باشه در نوزادی و کودکی، احتمالاً هول و هوش 3 تا 4-5 سالگی تا 3 تا 4-5 سالگی منظورم هست. اون شخص باید 3 تا خصوصیت اصلی داشته باشه که مهمترینش میشه پاسخدهی به نیازها. و دومین خصوصیت در دسترس بودن. سومین خصوصیت ثبات رفتاری. هر کدوم از اینها رو من توضیح میدم و براشون مثال میزنم. اولین خصوصیت یعنی پاسخدهی به نیازها. کافی هستش که ما توجه به احساسات و نیازهای بچه هامون داشته باشیم. منظور نیازهای عاطفی و فیزیکی و جسمی هستش. وقتی بچه‌مون گرسنش هست، وقتی آب میخواد، وقتی نیاز به تعویض داره، میشه نیازهای فیزیکی. و زمانی که نیاز به وجود ما داره، نیاز داره که ما بهش محبت بکنیم، درکش بکنیم، حمایتش بکنیم، نوازشش بکنیم، تاچ بشه، میشه نیازهای عاطفی که اونها هم بسیار اهمیت دارن. من ویدیویی هم صرفا در مورد نیازها ساختم که اگه دوست داشته باشید میتونید از پلیلیست کودکان اون رو پیدا کنید و ببینید. در این قسمت خیلی مهمه که ما با 3 خصوصیت این نیازها رو جواب بدیم. مداوم نیازهای عاطفی رو جواب بدیم، البته تا هول و هوش 2.5-3 سالگی. حتما با محبت باشه و به موقع و به اندازه. خب این که گفتیم تا 2.5-3 سالگی خیلی مهم هست. نکته طلاییه. خیلی وقتا تو اتاق مشاوره من این رو میبینم که خطاهایی رو داشتیم و خیلی وقتا والدین میگن از شما روانشناسا ما این رو شنیدیم که باید تمام نیازها و خواسته های بچه‌ها جواب داده بشه. نه، نکته طلایی این قسمت همینه. ما نیازهای عاطفی و جسمی روحی روانی بچه‌ها رو تا حدود 2.5-3 سالگی حتماً بدون استثناء جواب میدیم، برای که میخوایم در اونها احساس امنیت و اعتماد ایجاد بشه. ولی آروم آروم از 2.5-3 سالگی بسته به روحیه بچه‌مون، شرایط خودمون، شرایط خونمون، شروع میکنیم خواسته هاش رو تک و توک جواب ندادن و نیازهاش رو با فاصله جواب دادن. یعنی ما باید صبر و گاهی وقتا ناکامی رو برای بچه‌مون شرایطی فراهم بکنیم که اون رو تجربه بکنه و درک بکنه. پس اگه بچه 2.5-3 ساله ما شب از اتاقش ما رو صدا میکنه با حالت گریه و ناراحتی، حتما سریع خودمون رو بهش میرسونیم. قرار نیستش که نیازش یا احساسش رو ایگنور کنیم، نبینیم، توجه نکنیم. اگه بچه 5 سالمون توی اتاقش ما رو میخواد، با یکم تعویق، با چند دقیقه فاصله میریم سراغش. اگه طی روز بچه 3 ساله ما، 2 ساله ما از ما درخواست تایم برای بازی کردن یا آب میخواد ازمون یا هر چیز دیگه ای رو داره، سعی میکنیم سریع جوابش رو بدیم، با محبت جوابش رو بدیم، بلافاصله جوابش رو بدیم و بعد از هول و هوش 2.5-3 سالگی با کمی فاصله ولی نیازهاش رو حتما جواب میدیم. اینجا یه نکته مهمی که داره اینه که توجه بکنیم گاهی وقتا احساس بچه‌مون چی هست تو شرایط احساسی که نیاز خاصی داره و با توجه به اون احساس نیازش رو جواب بدیم. اگر بچه ما از صدای بلند ترسیده، احساسش چی هست؟ ترسه. نیاز پشت این احساس چی هست؟ محبت، نوازش، امنیت ما رو میخواد، آغوش ما رو میخواد. اگر بچه ما نگرانه، احساسش نگرانیه،
نیازش چی هست، اون نیاز رو براش رفع کنیم. اگه بچه ما تو مهمونی یا جای خجالت کشیده، احساس خجالت کشیدنه، نیازش چی هست، رد نکنیم خجالت کشیدن رو، بگیم خجالت که نداره، یه سلام بده یا برو درخواستتو بگو. سعی کنیم درک بکنیم بعد از احساس بچه، ببینیم نیازش چی هست و در اون مورد میتونیم باهاش گفتگو بکنیم یا حداقل اینه که سکوت بکنیم اگه بلد نیستیم چیزی بهش بگیم و فقط باهاش همدلی یا هم احساسی بکنیم. پس تا اینجا متوجه شدیم که پاسخدهی و حساس بودن به نیازهای بچه‌ها خصوصا تا هولوش 2.5-3 سالگی بسیار مهم هستش. و اما بریم سراغ خصوصیت دوم، یعنی در دسترس بودن. در دسترس بودن یعنی در شرایط خاص که بچه ما نیاز خاصی داره، حتما ما از نظر فیزیکی و عاطفی در کنارش باشیم. اگر ترسیده و ما رو میخواد ما باشیم، اگر نگرانه، اگر ناکام شده، اگر گرسنه است، اگر تشنه است، اگر عصبانیه، ما در کنارش باشیم اون لحظه. اگر میخواد بازی بکنه در کنارش باشیم، ما رو داشته باشه و با حوصله، یعنی حضور فیزیکی و عاطفی داشته باشیم. یادتون باشه اگر در مواقع حساس زندگی مثل بیماری، تب، ترسیدن، استرس یا تایمی که میخواد با ما بازی بکنه، میخواد با ما حرف بزنه، ما رو داشته باشه، به دنیا اعتماد میکنه. یعنی بچه خوشبینی میشه، بچه مثبت نگری میشه، چون که میدونه مراقب یا نگهدارنده اصلی من میتونم بهش اعتماد بکنم. و وقتی این اعتماد سازی ایجاد میشه، در بیشتر آدما اعتماد به آدمای دیگه و دنیا هم ایجاد میشه. پس خصوصیت بسیار مهمیه. و اما خصوصیت سومی که بهتره ما مامانا یا مراقبای اصلی یا باباها داشته باشیم، گفتیم ثبات رفتاریه. ثبات رفتاری تو خیلی از ویدیوها من در موردش صحبت کردم. یعنی اینکه ما تو شرایط یکسان عمل بکنیم، یعنی یه نظم رفتاری داشته باشیم. بچه ما تکلیفش مشخص باشه، بدونه که اگر ما روتین داریم که شبها قصه میگیم، هر شب قصه میگیم. شاید یک شب من خسته باشم، حوصله نداشته باشم، حالم خوب نباشه، مریض باشم، ولی حتی اون شب هم یه قصه 2 دقیقه‌ای خیلی کوتاه داریم. اگر دارم قانون میذارم یا انتظاراتی از تو دارم، اولا که واقع بینانه است، بعدم که این قوانین 20 روز باشه 10 روز نباشه نیست، آن و آف نیستش. اگر قراره از بیرون که میای دستاتو بشوری، تقریبا همیشه این قانون هست، نه اینکه 10-20 روز خیلی سفت و سخت باشه و برای 10 روز 20 روز اصلا نباشه، چون ما مهمون داریم، چون مامان رو پایان نمک کار میکنه، چون الان مریض حوصله نداره، به هر دلیلی الان اون قانونه دیگه نیست تو خونه ما. این بلا تکلیفیه تو احساس بچه‌ها میتونه ایجاد بشه. یعنی یه وقت بچه ما گریه میکنه و میدونه که دیگه آخرین حالت رفتار مامانم چیه، در یخچال محکم میبنده و میدونه که بازه رفتاری مامان من چیه، مثلا از یه تا یه اخم یا نگاه تلخه. ولی گاهی وقتا بچه تکلیفش روشن نیست و نمیدونه که من مثلا اگه تو فروشگاه گریه بکنم، گاهی وقتا حتی کتک خوردم و گاهی وقتا خیلی نوازش شدم، گاهی وقتا برام خرید کردن. این بلا تکلیفی اتفاق خیلی بدی تو رابطه ایجاد میکنه، عدم امنیت میاره. ببینید خود من و شما وقتی که تو محیط کارمون یا با اطرافیانمون، با همسرمون، وقتی تکلیف رابطه رو میدونیم، یعنی میتونیم اون آدم رو پیش بینی کنیم. وقتی کسی رو میتونیم پیش بینی بکنیم، احساس امنیت و آرامش داریم. پس یکی از چیزایی که به رابطه ما عمق میده و اون دلبستگی امنی که میخوایم ایجاد بشه رو ایجاد میکنه، همین ثبات رفتاری هستش که من از یک چارچوب خیلی سفت و قوانین خیلی سفت نمیگم، انعطاف رو باید داشته باشیم، ولی اون نظمی که گفتم توی رفتار، اون روتینی که تکلیف بچه ما مشخص باشه رو داشته باشیم. که به قول یکی از مراجعین من میگه که ما خودمون تکلیفمون با خودمون روشن نیست. واقعا همینطوره، گاهی وقتا به قوانینمون بیشتر دقت و توجه کنیم. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید، بزرگترین کمکی که میتونید به من بکنید اینه که ویدیو رو لایک کنید و برای من کامنت بذارید تا با این 2 کار طبق الگوریتم یوتیوب به فارسی زبان‌های بیشتری این ویدیو نشون داده بشه. شاید برای اونها هم مفید باشه. متشکرم. تحقیقات خیلی زیادی در زمینه رابطه عمیق عاطفی یا دلبستگی و تأثیراتش در فرزندپروری انجام شده. 3 تا از مهمترین هاش رو خیلی کوتاه میگم خدمتتون. یکی از مهمترین هاش رو جان بالبی انجام داده و میگه که اگر ما این 3 تا خصوصیت رو توی فرزندپروریمون داشته باشیم، بچه‌هامون اعتماد به نفس و عزت نفس بالایی دارن و در بزرگسالی حتما روابط سالم و پایداری دارن. دومین تحقیق رو مری اینزورس انجام داده
داده و ایشون میگه که اضطراب جدایی رو بچه‌هایی که این سه تا خصوصیت رو والدینشون دارن خیلی کم تجربه میکنن و در بزرگسالی تنش‌های عاطفی رو نخواهند داشت. و سومین تحقیق بسیار وسیع و بزرگ و طولی که انجام شده رو سوزان جانسون انجام داده که میگه اگر ما این سه تا خصوصیت رو داشته باشیم، بچه‌هامون هوش عاطفی یعنی EQ یا هوش هیجانیشون بسیار رشد میکنه و عامل مهمی در موفقیتشون خواهد بود. من برای اینکه به این سه تا خصوصیت برسیم 2 تا تمرین خیلی مهم براتون دارم. یکی این که تو موقعیت‌های خاص 3 تا سوال بپرسید از خودتون. احساس بچه چیه؟ نیازش چیه؟ نیاز پشت این احساس من براش میتونم چه کاری انجام بدم؟ الان ترسیده، نیازش چیه؟ امنیت میخواد، بغل میخواد. من چیکار میتونم براش بکنم؟ بغلش بکنم، باید جمله‌هایی بهش بگم که ترسش میزانش بیاد پایین. الان ناامیده، الان احساس تنهایی داره، نیازش چیه؟ یا همبازی میخواد. من براش چیکار میتونم بکنم؟ میتونم یه وقتایی بازی کنم، میتونم براش همبازی بیارم، میتونم بهش یه راهکارهایی پیشنهاد بدم. پس احساسش، نیازش و من میتونم براش چیکار بکنم. دومین تمرینم ویدیویی هست که داره بهتون پیشنهاد میشه. من اونجا 3 تا راهکار میگم که میگم لطفاً این 3 تا مهارت رو به بچه‌ها یاد بدید تا بتونید ارتباط عاطفی قوی ایجاد بکنید و پیشگیری کنید از تنش در رابطتون.